سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در جاده سیاکل به دیلمان. امروز سه‌شنبه 5 تیر ماه و ساعت حدود 11 صبح. این ویدیو اولین ویدیو در دنیای مجازیه که ولاگ کامل این جاده رو گذاشته. این ولاگ با حجم حدود 20 گیگابایت هدیه ما به عزیزان علاقه‌مند به گردش در شمال ایرانه. جاده سیاکل به دیلمان یکی از زیباترین جاده‌های استان گیلان و شمال ایرانه. این جاده با طول حدود 45 کیلومتر بعد از عبور از جنگل‌های زیبا، جاهای دیدنی مثل آبشار لونگ، کاروانسرای تیتی، رودخانه زیبا، بازارچه لاریخانی و چشمه آب سردش به اسپیلی دیلمان ختم میشه. این مسیر در تمام فصل‌های سال زیبایی خاص خودش رو داره. در بهار و تابستان سرسبزی و خنکی، پاییز هزار رنگ و زیبایی در برف سفید رنگ. قبلا ولاگ رانندگی در جاده مه‌آلود این مسیر، بازارچه محلی لاریخانی، گردش در آبشار لونگ، گردش در کاروانسرای تیتی، همچنین گردش کامل در روستای اسپیلی دیلمان و بسیاری از ولاگ‌های دیگه از شهر زیبای سیاکل رو در کانال قرار دادیم که لینک این ولاگ‌ها به همراه پلیلیست مربوط به شهر سیاکل رو در قسمت توضیحات براتون قرار میدیم. به راحتی میتونین از این پلیلیست به این ولاگ‌ها دسترسی داشته باشید. باور کنید خستگی این ولاگ با این حجم و این تایم فقط با ارسال یک قلب سبز در قسمت کامنت ها رفع میشه. اگر به دیدن زیبایی های استان گیلان علاقه دارید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. خواهشاً با لایک ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در ضمن در روزهای یکشنبه و پنجشنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.